به شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر بختر عریضه مرد 37 ساله ساکن نوحه رودکی وارد گردیده است که 9 ایول سال 2023 تقریبا ساعت 2:40 هنگام در کوچه عینی شهر بختر در حالت مستی قرار داشتنش شخص نامعلوم با روی آشکارا از جیبش 8000 سومونیش را تصرف نموده از جای حادثه غیب زده است. هنگام گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، جوان 25 ساله ساکن شهر مذکور با گمان صادر نمودن جنایت غارتگری دستگیر کرده شد. اوید به این حادثه تفتیشات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نوحه فردوسی عریضه مرد 33 ساله ساکن شهر دوشنبه وارد گردیده است که 7 ایول سال 2023 شخصان نامعلوم با روی پنهانی وارد منزل استقامتی شده از آنجا 16000 سومونی را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. هنگام گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، نابالغ 16 ساله ساکن شهر دوشنبه همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. این چنین در نتیجه برگزار نمودن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، مرد 61 ساله ساکن نوحه رودکی همچون گمانبر در صادر نمودن کردار قلابی دستگیر شد. نامبرده با مصلحت پیشکی با پسرش، مرد 32 ساله ساکن همانجا با روی فریب به باوری مرد 35 ساله ساکن شهر پنجکین در آمده از او 550000 سومونی گرفته وعده دادند که در مدت 45 شبانه روز برایش یک عدد افت-ماشین بارکش تمغه چکمن سال برارش 2023 را خریداری کرده میگویند، اما نامبردگان مبلغ گرفتهشان را به منفعت شخصی خود صرف کردند. از روی حادثه‌های مذکور تفتیشات ادامه دارد.